کره شمالی، حکومتی ظالم و خودخواه که ارتباط مردمش رو با جهان قطع کرده و اونا رو تحت فشار و تهدید و زورگویی خودش پرورش میده. ترس‌ها اونجا متفاوته، تبدیل میشه به وحشت و کابوس. خطا و اشتباه میتونه زندگی چند نسل خانوادت رو نابود کنه. فرصتی برای رشد نداری و جرأتی هم برای اعتراض. شکنجه، گرسنگی و اردوگاه‌های کار اجباری همه جزئی جدا نشدنی از زندگی مردم کره شمالی شده. امروز میخوام براتون از زندگی و خاطرات دختری بگم که در مقابل ترس‌هاش ایستاد. خاطرات و اتفاقاتی که امروز براتون روایت میکنم از کتاب دختری با 7 اسم نوشته هیون سئو لی. برای اینکه درک بهتری از موقعیت جغرافیایی کره شمالی و شهرهاش و البته محل زندگی دختر داستانمون داشته باشید، بعد سری اطلاعات بهتون بدم. همونطور که توی تصویر میبینید، کره شمالی یه مرز اصلی با کره جنوبی داره. پیونگ یانگ که اونجا نوشته شده پایتختشونه و سئول هم که پایتخت کره جنوبیه. وسیع‌ترین مرز رو کره شمالی با چین داره و بیشترین فرارها هم از همین سمت اتفاق میفته. میدونید چرا؟ چون کره جنوبی دشمن به شمار میره و مرزی که با جنوب دارن وحشتناک تحت کنترله. تعداد افرادی که زنده تونستن از این مرز رد بشن انگشت شمارن. اما چرا نسبتاً از چین راحت‌تر میتونن رد بشن؟ چون یه سری ترددها و تجارت‌ها با چین اتفاق میفته. چین داداشی کره شمالیه. این رودخونه‌ای که دارید توی تصویر میبینید اسمش هست یالو، مرز بین کره شمالی و چین. و اینجا هم شهر هیسان، شهری که توی داستان امروز اسمش رو زیاد میشنوید. حالا که ذهنیت جغرافیاییتون یه مقدار درست شد، بریم تا داستانمون رو شروع کنیم. روزی دختر جوانی با قطار داشت از شهر خودش هیسان به سمت پایتخت میرفت. البته با اجازه نامه. امکان نداشت تو بتونی بدون اجازه نامه جایی سفر کنی. و البته به دست آوردن این سند برای ورود به پیونگیانگ یعنی پایتخت خودش یه شانس بزرگ بود که نصیب هر کسی نمیشد. تقریبا 90% مردم کره شمالی هیچ وقت پایتخت رو نمیتونستن ببینن. دختر چهره زیبایی نداشت، اما لباسهای خاص و تمیز و مرتبی پوشیده بود. چیزی نگذشت که توجه یکی از سربازای داخل قطار که انگار یکی از اعضای گروه نظامی بود و داشتن میرفتن سمت پایتخت به دختر جلب شد. این پسر تموم مدت داشت به این دختر نگاه میکرد. کم کم خودش رو بهش نزدیک کرد، رفت کنارش نشست و تا خود مقصد سعی کرد باهاش همچین یه گفتگوی صمیمانه‌ای رو شروع کنه. دختر البته که جذب سرباز یونیفرم پوشه خوش چهره و خوش تیپ شده بود. وقتی که به مقصد رسیدن، پسر آدرس خونه دختر رو ازش میگیره و بهش قول میده که براش نامه بنویسه. توی قطار یه سری گپ و گفتایی بینشون رد و بدل شده بود. ماها گذشت اما از پسر نه نامه‌ای رسید نه خبری. از طرفی خانواده دختر بهش فشار می آوردن تا ازدواج کنه. اما اون دختر همون روز توی قطار دلشو جا گذاشته بود. میدونم الان خیلی براتون سواله که اگه همه نمیتونن برن پیونگیانگ پس چجوری این دختر داستان ما تونسته بره؟ اصلا چرا رفته؟ این داستانا اینا رو کم کم در طول ویدیو براتون توضیح میدم، چون خیلی طبقه بندی داره کره شمالی و مردمش و اگه بخوام همین شروع بهتون بگم یه مقدار گیج میشید. پس به من فرصت بدید، اعتماد کنید، قول میدم تمام سوالای ذهنتون توی این ویدیو جواب داده بشه. دختر خیلی چشم انتظار این پسر بود تا اینکه یک شب برفی در خونه‌شون زده شد و دختر در کمال تعجب همون سرباز رو دید با یه دسته گل خیلی بزرگ. پسر شروع میکنه به صحبت و میگه منو فرستادن مأموریت و نمیتونستم از اونجا برات نامه بفرستم. حقیقتا من هم عاشقت شدم و واقعا دوست دارم باهات ازدواج کنم. ببینید شاید براتون سوال پیش اومده باشه که اینا که اصلا زیاد با همدیگه صحبتی نکردن چجوری میشه که اینقدر زود عاشق همدیگه بشن؟ کاملا بهتون حق میدم، اما ما داریم در مورد کره شمالی صحبت میکنیم، نه یک جای معمولی، نه یک جایی که دختر پسرا بتونن با همدیگه برن دیت و رستوران و کافه. نه، آدما معمولا در همین حد همدیگه رو میبینن و عاشق همدیگه میشن. تمام عکسایی که بچه‌ها دارید در طول
داخل ویدیو میبینید واقعی هستن و از کره شمالی گرفته شدن. پس بهشون دقت کنید. خب حالا میرسیم به اون قسمتی که گفتم باید یه سری توضیحات بهتون بدم. توی کره شمالی ما چیزی به نام سونگبون داریم. یعنی چی؟ یعنی طبقه اجتماعی، میزان وفاداری، ثروت و کلا همه چیزی که به یک خانواده مربوط میشه بهش میگن سونگبون. افراد با توجه به عملکرد اجدادشون در جنگ و طرز زندگیشون تا به امروز به سونگبون وفادار، مردد و دشمن تقسیم میشن. خانواده هرچی سونگبون بالاتری داشته باشه زندگی بهتری هم داره طبیعتاً. شغل بهتر، غذای بهتر، دسترسی بهتر به پایتخت، در صورت لزوم، نه که همینجوری هر وقت دلش میخواد بره. اما اون بیچاره هایی که به دلایل ابلهانه جزو سونگبون پایین قرار میگرفتن حتی جیره غذایشون کم بود. شغل‌های به شدت سطح پایین و بدی داشتن و کلاً هم نهایتاً هم نسل در نسل بدبخت می‌شدن و بدبخت پیش می‌رفتن. بعد اگه یه دختر یا یه پسر از سونگبون بالا میرفت و با یه سونگبون پایین‌تر از خودش ازدواج می‌کرد، کل دوتا خانواده تنزل سونگبون پیدا می‌کردن. به کدوم یکی؟ به همون پایین‌تره. گفتم که تنزل پیدا می‌کردن. با این توضیحات حالا خانواده دختر داستانمون بدون اینکه جزو سونگبون خوبی بودن. برای همونم دختر داشت به پایتخت سفر میکرد. مثلا یکی از داییای این دختر توی پیونگیانگ کار میکرد، اما اون دایی دیگه‌اش چون با یه دختر سونگبون پایین ازدواج کرده بود کلا بدبخت شده بود، فقیر شده بود و اصلا با اینا رفت آمد خاصی هم نداشت. مادر دختر با این ازدواج به شدت مخالف بود و میگفت برای تو پسر پولدارتر و سونگبون بالاتر پیدا میشه و من اجازه نمیدم با یه نظامی ازدواج کنی و در به در بشی. این دوتا بیچاره هم ماها به هم نامه میدادن، نمیدونم عشق رد و بدل میکردن، اما هیچ فایده ای نداشت. مادر دختر بالاخره کار خودشو کرد و یک پسر از طبقه اجتماعی بالا که کارمند اداره تجارت ملی بود، خوش قیافه هم بود، اصلا نمیتونیم ایراد خاصی از این پسر بگیریم و اتفاقا ساکن پایتخت هم بود، برای دخترش پیدا کرد و مجبورش کرد که باهاش ازدواج کنه. مراسم ازدواج این دوتا هم مثل تموم ازدواج‌های دیگه کره شمالی در برابر مجسمه‌های عظیم رهبر بزرگ و رهبر مهربان برگزار شد. توی ماه عسل اون دختر باردار شد و توی ژانویه 1980 من به دنیا اومدم. اسمم رو کیم جی هائه گذاشتم. بله بچه ها، تا اینجا نویسنده این خاطرات داشت مادر و پدر خودش رو معرفی میکرد. من به دنیا اومدم، اما مامانم نتونست با شغل و سبک زندگی پدرم دووم بیاره و البته همیشه فکر عشق سابقش آزارش میداد. بنابراین وقتی که فقط چند ماه داشتم مادرم برگشت هیسان و پدرم رو برای همیشه ترک کرد. خب دوباره یه پرانتز، اون اطلاعات عمومی که بهتون گفتم. توی کره شمالی سن بچه ها رو از روی بارداری حساب میکنن. یعنی وقتی یه بچه به دنیا میاد بهش میگن این 1 سالشه، نمیگن این 1 ماهشه یا 1 روزشه، این 1 سالشه. خیلی زود طلاق جاری شد و حالا نوبت مادر بزرگ کیمجی بود تا شبها خوابش نبره. اون موقع راضی نشد دخترش رو بذاره با عشقش ازدواج کنه، حالا با یک بچه برگشته بود خونه و باید از دخترش و نوش با هم دیگه مراقبت میکرد. انگار اون دختر میخواست مادر خودش هم یه جورایی تنبیه کنه، اما این مادره زورگوتر از این حرفا بود. کاملا دیکتاتوری کره شمالی توی خونه‌شون هم پیاده شده بود. این مادر بزرگ گفت باید بچه‌تو بدی به یه خانواده دیگه، چون تو اینجوری نمیتونی ازدواج کنی و رو دستم میمونی. اما مادر این بچه، مادر کینجی، موافقت نمیکنه، جیغ و داد را میندازه، بچه رو بر میداره و میره سراغ عشق سابقش. پسر رو پیدا میکنه، پسر با آغوش باز ازش استقبال میکنه و بعد از یک مبارزه با خانوادهش بالاخره توی یه مراسم خیلی ساده این دوتا نوگل شکفته عاشق بالاخره به هم میرسن. مادر پسر میگه که زنت باید اسم دخترش رو عوض کنه تا کسی متوجه نشه این دختر بچه خود تو نیست و اینجوری ما مشکلی نداریم، حداقل از سمت جامعه هم زیاد تحت فشار قرار نگیره، نه بچه نه تو نه همسر. بنابراین اسمش از کینجی هائه میشه پارک مین یونگ، اسم و فامیل بابای جدیدش رو میگیره.
دوباره بیاید اطلاعات عمومی بهتون بدم. این عکس رهبر بزرگ کره شمالی کیم ایل سونگ. تقویمشون از تولد ایشون شروع میشه. یعنی اصلا جهان از روزی که این شخص متولد شده برای کره شمالی ها شروع شده. عکسشو گذاشتم میتونید ببینید. بعد از شکست ژاپن و اشغال قسمت شمالی کره توسط ارتش سرخ شوروی توی سال 1945 کیم ایل سونگ دوباره به کره برمیگرده و تونست توی سال 1948 جمهوری دموکراتیک خلق کره شمالی را تشکیل بده و یک سال بعد یعنی سال 1949 به کمک استالین رهبر شوروی قدرتش رو زیاد کنه. بعد هم سال 1950 یعنی همش یک سال به بهانه متحد کردن شبه جزیره کره به منطقه جنوبی حمله کرد و تونست تا خود سئول هم پیش بره ها. ولی وقتی که ارتش آمریکا وارد میشه و نیروهای سازمان ملل به جنگ میان، ارتش کمونیستی کره به رهبری کیم ایل سونگ مجبور به عقب نشینی میشه. آخرش هم یه قرارداد آتش بس رو قبول میکنن و شبه جزیره کره به 2 قسمت شمالی و جنوبی تقسیم میشه. پس اینو هم یاد گرفتیم که چی شد که شد کره شمالی و کره جنوبی. توی هر خونه مثل این عکسی که دارید میبینید باید عکس رهبرها روی دیوار با دقت، نظم، ترتیب بدون هیچ کجی نصب بشه و این رو هم دقت کنید که روی اون دیوار هیچ چیز دیگه‌ای نباید باشه، یعنی هیچ عکس دیگه‌ای جدا عکس رهبران نباید باشه و همیشه تمیز باشه و بهترین نقطه خونه هم باید قرار بگیره. هر ماه یه سری مأمور میان تو خونتون، همجوری یک دفعه‌ای به خونتون سر میزنن و سلامت عکس‌ها رو بررسی میکنن. مین یونگ دختر نویسنده داستان ما، خاطرات ما که گفتیم اسمش کیمجی بود و حالا مین یونگ شده، نمیدونست که این پدری که داره باهاش زندگی میکنه پدر خونی و واقعیش نیست. در حال حاضر اونا توی هیسان زندگی میکردن و پدرش یعنی همین بابایی که الان داره یک نظامی درجه دار با سنبل نسبتاً خوبی هم شده بود. اما به خاطر شغلش مدام باید جابجا میشد. یعنی کل خانواده باید مدام جابجا میشدن، مثل همین نظامی هایی که ما خودمون هم توی ایران داریم و خونه هاشون رو مدام باید عوض کنن از این شهر به اون شهر. چند وقت بعد رفتم به یه شهر دیگه. اونجا وحشتناک شهر کثیف و داغونی بودا. مین سونگ میگه مادرش هر خونه‌ای که میرفتن رو کاغذ دیواری قابل شستشو میزد و تموم خونه رو هم بازسازی میکرد. کلاً هم زن قوی و اهل عملی بود و اگر هم یادتون باشه خودش هم از سنگبن بالایی بود، پس به زندگی تر و تمیز عادت داشت. مادر مین سونگ اهل تجارت بود و با چند تا قاچاقچی از طریق مرز چین یه سری وسایل وارد میکرد و توی بازار میفروخت. به خاطر همین هم وضع مالی خوبی داشتن، یعنی باباش که از اون طرف نظامی بود، مامانش هم که از اون طرف قاچاقچی. همیشه خدا هم مشکلاتشون رو با رشوه حل میکرد مامانه، مثل اینکه خیلی سیاستمدار بوده. مین سونگ میگه که ما هیچ وقت گرسنه نمیموندیم، برعکس آدمای اطرافمون و همکلاسی ها. میگه من حتی نمیدونستم که همکلاسه مدرسه‌ام ماه تا ماه رنگ برنج رو نمیبینن. یعنی اینقدر اینا همیشه بی نیاز بودن از نظر غذایی که این بچه حتی در جریان نبوده خونه‌های بقیه چه خبره. توی تصورات مین سونگ مدرسه رفتن رایگان بود، اما در واقع اصلا اینجوری نبود دیگه. و اگه پدر مادری محصول کافی یا مواد غذایی نمیدادن به مدرسه، بچه‌شون حق تحصیل نداشت و دیگه مدرسه نمیتونست بره. دقت کنید که توی مدارس همه چیز از همون اول شروع میشه. شستشوهای مغزی، پرستش رهبران کبیر، اینکه اونا چقدر فداکاری کردن برای کشور و اصلا انسان نیستن، خودان. مثلا بچه‌ها فکر میکردن رهبر نه غذا میخوره نه دستشویی میره. بهشون توی کتابا یاد میدادن روز تولد رهبر یک ستاره به آسمون اضافه شده و مادرش اونو توی یک کلبه چوبی وسط کوهستان با قدرت‌های ماورایی و به تنهایی به دنیا آورده. اون کلبه کلاً هم مقدس به شمار میره و مثلا میتونن برن زیارتش کنن. بهشون آموزش داده میشه تموم دنیا در فقر و بدبختی به سر میبرن و هیچ غذایی برای خوردن ندارن، اما ما به لطف رهبر بزرگ و رهبر عزیز میتونیم سیر بشیم. و ریاضی رو مثلا اینجوری پیش میبردن: اگه 5 سرباز وحشی کره جنوبی رو سربازان غیور کره شمالی اسیر کنن، نشون ببینید حتی طرح مسئله هاشون این شکلیه. یه نیروی ویژه‌ای وجود داره توی کره شمالی به نام بویبو. جاسوسای بویبو تقریبا همه جا هستن، چون تمام افراد کره شمالی جاسوسی همدیگه رو میکنن. اصلا قانون اینه تو کار خلاف
و اشتباه همسایت رو لو میدی تا غذای بیشتری از سمت دولت دریافت کنی. به علاوه توی مدرسه هر هفته یه جلسه‌ای تشکیل میشد توی هر کلاس که قانونشون اینه هر بچه به نوبت بلند میشه و یک خطا از یکی از همکلاسی‌هاشون میگه ببینین اجباریه ها، یعنی همه بچه‌ها باید انجامش بدن. این جلسات باعث میشه که در طول هفته بچه‌ها مدام حواسشون به بقیه باشه تا بتونن مچ بگیرن و حرفی برای آخر هفته داشته باشن دیگه، مثل یه حالت مشقشونه دیگه. مین یونگ میگه توی یکی از این جلسات لعنتی یکی از بچه‌ها بلند شد، انگشت اتهامش رو برد سمت دوستش و گفت دیروز که اومدم خونتون وسایل جدید خریده بودید، پولش از کجا آوردی؟ معلم هم گزارش اون خانواده رو به بویبو داد و مشخص شد خارج از کره شمالی کسی براشون پول فرستاده. مین یونگ میگه دیگه هیچ وقت هیچ کس اون خانواده و اون بچه رو ندید. پدر مین یونگ دوباره منتقل میشه. شهرشون گفتم رفتم به شهر کثیف و حالا دوباره برگشتم به هیسان. اما این بار خونهشون دقیقاً توی حاشیه رود یالو بود. مادرش چند تا کارگر پیدا کرد تا یه دیوار بلند جلوی خونه بکشن. از ترس خاطرات فرارا و بگیر و ببندای لب مرز، مین یونگ میگه برای خروج از خونه باید 3 تا در قفل شده بزرگ رو رد می‌کردی. خونمون از 3 تا اتاق تشکیل شده بود که اول آشپزخونه بود، بعد از داخل اون رد می‌شدی میرسیدی به اتاق نشیمن و بعد از اون هم یه اتاق خالی که همه با هم توش می‌خوابیدیم. توی این عکس می‌بینید اون خونه‌ها هیسانن. عرض رود این قسمت نزدیک 50 متر، تقریبا یه همچین حدودی هم بیشتر نیست و این طرف میشد صدای چینی‌ها رو حتی بشنوی. اما چین فقط به درد قاچاق میخورد، اونم با کلی رشوه دادن به مرزبان‌های لب رود. کار مادرش اونجا رونق گرفت، اما چیزی نگذشت که رهبر بزرگ از دنیا رفت. کشور سراسر توی غم فرو رفت. همه مردم توی سر خودشون میزدن و یه جوری گریه میکردن که انگار پدر واقعیشون فوت کرده. مدارس بچه‌ها رو با یک رژه سخت مجبور به برگزاری مراسم همراه با گریه میکردن. مین یونگ میگه تمام دوستان به پهنای صورتش میریختن، اما من اصلا اشکم در نمیومد. ولی اینا هم میدونستم که اگه گریه نکنم عاقبت تلخی در انتظارمه، پس انگشتم رو فرو میکردم توی چشام تا گریه هم بگیره. حدسش هم کاملا درست بوده ها، یعنی گریه نمیکرد دهنشو سرویس میکردن، چون خودش نوشته که هفته بعد یکی از بچه‌ها رو با کل خانواده‌اش تحویل بویبو دادن فقط به خاطر اینکه توی مراسم از ته دل اشک نریخته و برای مرگ رهبر عزیز کره یا به قول خودشون پدر عزیزمون زیاد ناراحت نبوده. اون موقع یک برادر 5 سال از خودش کوچیک‌تر هم داشت به اسم مینهو که این میشه از پدر الانش، یعنی در واقع مادرشون فقط یکی بوده دیگه. پدرش که حالا ترفیع گرفته بود و سنگون خانواده بالاتر رفته بود میفرستادنش چین. دقت کنید، اما ما نمیدونیم برای چه کاری. پدر حق نداشت بگه، حتی مادر هم نمیدونست. میدونید که اینکه یه سری آدم‌ها بتونن پاشونو از کره بذارن بیرون خیلی باید وفادار باشن به حکومت تا همچین اجازه‌ای بهشون داده بشه. یک بار که پدرش از مأموریت برگشت، یک عروسک چینی هم قد مین یونگ براش هدیه آورده بود. انگار اون هم فاصله و سرد شدن دخترش رو احساس کرده بود. مین یونگ میگه خدا میدونه چقدر آوردن عروسک به اون بزرگی برای پدرم کار سخت و خطرناکی بوده. خب دوباره بیاد یه اطلاعات بهتون بدم. شاید شما هم مثل من فکر کنید که فرار از کره شمالی سختیش فقط رد شدن از مرز دیگه. خب مرز هم که با چین میتونن رشوه بدن و حالا به هر بدبختی رد بشن و دیگه اون بر امن و امانه. اما چین پر از جاسوسه و حتی خود پلیس چین به فراری‌های کره شمالی پناه نمیده. یعنی شما نمیتونی بری چین پناهنده بشی، چون اگر بده کره شمالی باهاش چپ میفته و کره شمالی و چین اول بهتون گفتم اینا داداشی هم. پس اونجا اصلا جای امنی نیست. تا بفهمن که شما فراری هستی دیپورت میشی به کره شمالی و میدونید که اگر فرار کنی و دیپورت بشی دیگه از هر چیزی وحشتناک‌تره. به خاطر همینم مرزش خیلی سفت و سخت نیست، چون از کشور فرار کنی اون طرف فرات خطرناکه، پس مردم ترجیح میدن فرار نکنن دیگه. تنها جایی که اگر بهش برسی میتونی به عنوان یه شهروند کره شمالی اونجا پناهنده سیاسی بشی کره جنوبی هست. و خب گفتم اول ویدیو بهتون مرز بین 2 تا کره خیلی تحت کنترله. مثلا اگه شما بخواد خودتو به کره جنوبی برسونی عملا باید بری چین، از چین بعدش خودتو به کره
جنوبی برسونی و در تمام این مسیر باید خودتو مخفی نگه داری که لو نری. این پلی که دارید عکسشون میبینید اسمش هست پل دوستی که چین و کره شمالی رو به هم دیگه وصل میکنه برای جابجایی‌های نظامی و اینجور کارهای قانونی یا هم که قاچاق. اکثر قاچاق‌ها هم از همین پل و رود یالو رد میشن. برگردیم به داستان. پدر برای مأموریت چند روزه‌ای رفته بود و هنوز برنگشته بود. این دیر اومدنش مادر رو به شدت نگران کرده بود. من مدام توی خونه راه میرفت، دستاشو به هم میمالید. حتی یه رشوه قلمبه به یکی از افراد رابط بویبو داد تا آمار شوهرش رو بگیره و چیزی که میترسیدیم اتفاق افتاد. پدر یک خطایی ازش سر زده بود و متهم به جاسوسی شده بود. چند وقتی هم بود که بازداشتش کردن. چند روز بعد وقتی که مینیونگ توی مدرسه بوده بهش خبر میدن پدرش توی بیمارستانه و مادرش هم رفته پیشش. مینیونگ و مینهو توی خونه توی انتظار پدر مادرشون بودن که متوجه شدن باباشون فوت کرده و خودمون میدونیم دیگه قطعا عادی فوت نکرده، اینقدر شکنجهش دادن که از دنیا رفته. مادر هنوز توی شوک خبر از دست دادن شوهر و عشقش بود که بهش گفتن شوهرت عادی نمرده، اون خودکشی کرده. ظاهرا با یک قرص این کارو کرده بود و خودکشی توی کره شمالی یعنی خیانت به حکومت. شما حق نداری جون خودتو بگیری. اون فردی که میمیره هیچی، خودش رو راحت میکنه، اما تا 3 نسل بعدش تنزل سنبون پیدا میکنن و باید برن اردوگاه کار اجباری. مادر مینیونگ از شدت غصه و وحشت میخکوب شده بود، اما میدونیم که اون خیلی زن سرسختی. برگشت به خونه و با تموم پسندازش راهی بیمارستان شد. تموم پولش رو رشوه داد تا علت مرگ رو سکته بنویسن و خدا رو شکر موفق شد. بعد از فوت رهبر بزرگ و به قدرت رسیدن رهبر عزیز یعنی پسرش، اوضاع کشور درگیر آشوب و آشفتگی شده بود. محصولات به شدت کاهش پیدا کرده بودن و قحطی همه جا رو گرفته بود. مردم از گرسنگی شدیدتر از همیشه جاسوسی میکردن تا سهم بیشتری از غذا گیرشون بیاد. به لطف سیاست‌ها و شغل مادرشون اونا همیشه غذای کافی داشتن. مینیونگ میگه همیشه یکی از دوستاش به خونهشون میرفته و مادرش توی اون شرایط که مردم از گرسنگی یکی یکی میمردن پذیرایی کاملی از دوستاش میکرد. اما یک روز مینیونگ به خونه دوستش رفت. میگه که از اینکه اون دختر هیچی برای خوردن نیاورده بود متعجب شدم و بهش گفتم من خیلی گرسنم، یکم غذا دارید؟ دوستش هم گفت نه. مینیونگ میگه درک اصلا از شرایط زندگی بقیه نداشتم و فکر میکردم داره دروغ میگه، مگه میشه غذا نداشته باشن؟ عصبانی شدم. دختر همکلاسیش هم دست مینیونگ رو میگیره و میبره سمت قابلمه روی گاز و میگه ببین این غذای 1 هفته من و پدر و مادرمه، فقط ذرت. تقریبا 90% مردم کشور تلویزیون نداشتن، اما مینیونگ میگه ما یه دونه از اون داغون قدیمیاشو برامون آورده بودن قاچاقچی‌ها از چین. البته فقط چند تا کانال داشته و کسی هم حق نداشت امواج چین رو دریافت کنه. وقتی که مادرش میخوابید مینیونگ پتو روی خودش رو تلویزیون مینداخت و شبکه‌های چینی رو نگاه میکرد یواشکی. 1-2 تا شبکه که گاهی تبلیغ و گاهی هم مثلا یه چند تا فیلم خیلی برفکی درب و داغون از کره جنوبی نشون میدادن. مینیونگ جذب زندگی‌های پرزرق و برق مردم کره جنوبی و چین شده بود و براش سوال پیش اومده بود چطور به ما میگن اینا بدبختن؟ ما خودمون غذا برای خوردن نداریم ولی اونا ببین از توی شیر آب‌های طلایی دارن آب میخورن. اینجا زن‌ها باید برن لب رودخونه یخ بشکنن لباس بشورن. کره جنوبی اصلا زندگی این شکلی نیست. این افکار که سراغ مینیونگ اومد کم کم داشت به ظلم و دیکتاتوری که توی کشور خودش حاکمه پی می برد و اصلا یکی از دلایلی که حکومت اجازه نمیداد اینا شبکه‌های کشورهای دیگر رو ببینن همین بود که بقیه مردم هم متوجه این موضوع نشن. اغلب اوقات برق قطع میشد و با چراغ‌های سوختی قدیمی باید خونه روشن می‌کردن. دوده و بوی تهوع آور سوختن زغال سنگ واقعا آزاردهنده. مینیونگ حالا نزدیک به 17 سالگیش بود. یه روز یکی از دوستاش گفت چرا هیچ وقت از رودخونه رد نشدی تا چین رو ببینی؟ تو که مادرت آشنا داره و خونتون هم که اونجاست.
حتی برادر مینهو اونم چندین بار از رودخونه رد شده و برگشته. یعنی مینهو میرفته اونور، مثلا یه سری میزده همون بازارچه های دم رودو میدیده، دوباره شنا میکرده برمیگشته. مینیون میگه خیلی کار خطرناکی بود، اما این حرفای دوستم رفت توی مخم و منو به شدت وسوسه کرد. با خودم گفتم میتونم برم چند روز خونه عموم بمونم، بعدم دوباره شبونه برگردم خونه. مینیون به مادرش میگه میخواد قبل از 18 سالگی بره و اون طرف رودخونه رو هم ببینه. اما مامانش عصبانی میشه و میگه به هیچ عنوان حق نداری این کار رو انجام بدی، چون خیلی خطرناکه و ارزش ریسک نداره. تو هم چند ماه دیگه 18 سالت میشه و باید طبق قانون ازدواج کنی. چند هفته مونده به تولد 18 سالگیش تصمیم میگیره بدون خبر مادرش با هماهنگی مینهو از رود رد بشه و بره پیش شریک مادرش آقای آهن که اون طرف رود زندگی میکنه. مرد خوب و وفاداری هم هست نسبت به مادرش. زمستون بود، سطح رودخونه کامل یخ بسته بود. مینیوگ میخواست آخر شب به بهونه رفتن تا خونه دوستش از مادرش اجازه بگیره، اما راهی چین بشه. قرار بود بعد از 2 ساعت مینهو به مادرش حقیقت رو بگه و تاکید کنه جایی برای نگرانی نیست، من خبر دارم و مینیونگ هم زود برمیگرده. یکی از مرزبانهای جلوی خونهشون یه پسر جوون و نسبتا ساده‌لوحی بود که اتفاقا عاشق مینیونگ هم شده بود. هر شب مادر اونو به خونه دعوت میکرد، بهش سوپ گرم میداد و اینجوری حسابی باهاشون رفیق شده بود و هواشون رو داشت. اون شب مادر کلی غذای لذیذ پخته بود و مینیونگ تا جایی که نفس داشت غذا خورد. یک کیف خیلی کوچولو هم برداشت و به مادرش گفت باید بره در خونه نمیدونم فلانی و زود میاد. مادرم یه نگاهی بهش انداخت و گفت باشه، فقط مراقب خودت باش. شانس مینیونگ اون شب شیفت همون سرباز عاشق پیشه بود. پسر متوجه مینیونگ شد، چراغشو انداخت توی صورتش. مینیونگ هم حقیقتو بهش گفت و ازش خواست که بهش کمک کنه. یه مقدار غذا به سرباز داد و گفتش که خیلی بهم لطف بزرگی میکنی، اگه هوامو داشته باشی تا من از این رود رد بشم. سرباز هم صداشو برد بالا و یکی از چینی‌های اون طرف رود رو صدا زد و گفت هی تو میتونی به این دختر کمک کنی از رود رد بشه؟ سطح رود یخ زده است دیگه، سستم هست. 2-3 قدم که روی یخ برداشت آب ترک خورد، یخ ترک خورد و مینیونگ افتاد توی آب یخ زده. به هر بدبختی بود مسیر رو طی کرد، از مرز گذشت و وارد چانگبای شد. عکسشو گذاشتم، همون جایی که آقای آهن خونه داشت. با ترس و دلهره توی تاریکی هوا خونه رو پیدا کرد. از آقای آهن خواهش کرد تا بهش کمک کنه و بهش لباس بده، خونه گرم بده تا بتونه از اونجا خودشو به منزل عموی واقعیش توی شنیان برسونه. گفت پولتون رو وقتی برگردم براتون میفرستم و یا مادرم میگم بهتون پرداخت کنه. آقای آهن از سماجت دختر کم آورد و گفت باشه، من و مادر دوستای قدیمی هستیم، امشب بمون، فردا میبرمت شنیانگ. اونجا چند ساعت با اتوبوس راهه و تو فراری هستی. پس باید تاکسی بگیریم و در خونه عموت دقیقاً پیاده بشی. یادت باشه نه با کسی حرف بزنی و نه سوالی رو جواب بدی، چون به محض اینکه دهنت رو باز کنی از لهجت میفهمن که اهل کره شمالی هستی و کارت ساخته است. توی این تصویر بهتون نشون دادم چانگبای که الان هست کجاست، شنیانگ که خونه عموشه کجاست و هیسان خونه خودشون کجاست. فردای اون روز به سمت شنیانگ راه افتادن. مینیونگ با خودش میگفت تا الان مادر متوجه شده، حسابی سر مینهو غر زده، اما براش هدیه خاص میبرم تا باهام آشتی کنه. توی افکارش غرق بود که به خونه عمو رسید. سالها پیش این خانواده از کره فرار کرده بودن و شناسنامه چینی تونسته بودن برای خودشون و همسرش بگیره، خیلی غیر قانونی، و الان میتونستن توی چین راحت زندگی کنن. اونا با آغوش باز از مینیونگ استقبال کردن، قرار شده چند روز اونجا بمونه و زود هم برگرده هیسان. 2-3 روزی که گذشت تلفن خونه عمو زنگ خورد و بلافاصله زن عموش گرفت سمت مینیونگ. صدای مادرش انگار از ته چاه می اومد و پر از استرس و خیلی آروم. صداش میلرزید اما حرفاشو بدون فرصت دادن به مینیونگ تند میگفت. مینیونگ بر نگرد، جاسوسیمونو کردم و بویبو فهمیده تو نیستی. اون سرباز احمق با خنده بهم گفت زود برمیگردی، ولی من نمیدونم چرا جلوتو نگرفت. اون که میدونست چقدر خطرناکه. من گفتم تو رفتی شهر دیگه پیش دایید، رشوه هم دادم و چند روز دیگه هم میگم گم شدی، ازت خبری نیست. همونجا بمون و تحت این شرایطی بر نگرد که هممون دخلمون اومده.
بعد هم بدون اینکه به دخترش اجازه صحبت بده گوشی رو قطع کرد. اصلا از کجا تونسته بود زنگ بزنه؟ احتمالاً موبایل یکی از قاچاقچیا. خدای من، مینیونگ باورش نمیشد توی چه شرایط سختی مادر و برادرش رو قرار داده. از استرس اینکه دیگه نمیتونه برگرده شکمش مثل سنگ شد و حس کرد داره بالا میاره. اون حتی مادرش رو بغل نکرده بود. هیچ وسیله‌ای هم که با خودش نیاورده بود. مونده بود خالی و تنها وسط خونه نسبتاً لوکس عموی ثروتمندش. از اینکه مادر و برادرش رو توی خطر انداخته بود داشت دیوونه میشد، تا اینکه دوباره مادر تماسی گرفت چند روز بعد و باز هم تاکید کرد که برنگرد. من هم دارم خونه رو میفروشم و از اینجا میریم. به همه گفتیم تو گم شدی و تلفن رو قطع کرد. مینیون که حالا کمی خیالش راحت شده بود رفت توی اتاق و یه نفس عمیق کشید. حالا که موندنش توی چین قطعی شده بود، اول از همه باید زبان چینی ماندارینی صحبت میکرد و باید یادش میگرفت و سعی میکرد شبیه کره شمالی ها دیگه رفتار نکنه، چون ممکن بود هر لحظه لو بره. زنموش هم به دوستاش گفته بود که این برادرزاده همسرشه، از یه شهر دیگه چین اومده و از اون روز قرار شد برای امنیت خودش دیگه اسم مینیون نباشه و اسمش بشه میران یا میران و این شد سومین اسم این دختر. اگه براتون سواله که خب چرا برادر و مادرش هم دقیقاً به همین روش خودشونو به خونه عمو نرسوندن، باید بهتون بگم که وقتی که یک عضوی از یک خانواده مشخصاً گم میشه و خونه‌شون هم لب مرزه، لب مرز تحت نظر شدید قرار میگیره و اینا تحت شرایطی نمیتونستن رد بشن اون لحظه و بیان این طرف. حداقل الان نمیتونستن رد بشن و نیاز داشتن که خیلی طبیعی نقش بازی کنن و ادای اینو درارن که واقعا نمیدونن دخترشون کجاست و گم شده. عمو براش بهترین معلم‌های خصوصی رو گرفت، از کتاب‌های مهد کودک شروع به یادگیری کرد. به موسیقی هم علاقه داشت و حتی عموش براش یک گیتار خرید. دیگه میتونست بدون وحشت به علایقش برسه. حقیقتا به جز نگرانی برای خانواده‌اش اینجا براش بهشت بود. البته تا وقتی که پاشو از خونه بیرون نذاره. بیرون از خونه هر نگاهی تنش رو میلرزون که مبادا جاسوس‌های کره شمالی باشن یا پلیس چین شک کنه فراری هست این دختر. دیگه هیچ تماسی از سمت مادرش دریافت نکرد. هر روز دلتنگتر و دلواپس‌تر میشد. تصور این که دیگه نتونه مادرش رو ببینه و توی خونشون با مینهو دراز بکشه و به آرزوهای دور و درازش فکر کنه نفس کشیدن رو براش سخت میکرد. هر شب کابوس میدید مادرش توی اردوگاهه و مینهو رو دارن شکنجه میکنن. 2 سال به همین منوال گذشت. زبون ماندارینی رو به خوبی یاد گرفت، اما هر روز افسرده تر و مایوستر میشد. حتی زنموش هم از بهبود حالش قطع امید کرده بود و دیگه بهش نصیحتای کت و کلوف نمیکرد. انگار حق میداد یه دختر 19 ساله فراری بدون شناسنامه و بیخبر از خانواده حالش اینقدر قاراش باشه. به پیشنهاد عمو و همسرش با یه پسر از یه خانواده ثروتمند و آبروداری که آشنا هم بودن بهش گفت بیا باهاش آشنا شو. یه پسر بدقواره و یخ بود و تموم کارش رو از مادرش اجازه میگرفت. مادرش بهش گفته ما برات شناسنامه چینی میگیریم و علت که میخوام تو با پسرم ازدواج کنی حرف شنوی و بی‌آزاری دختری اهل کره شمالیه. چند ماه بعد همون پسر با یه شناسنامه اومد پیشش و گفت ببین مامانم برات شناسنامه چینی کره‌ای گرفته و کلی بابتش پول و رشوه داده. سنت برای ازدواج 1 سال کم بود. توی چین حداقل سن ازدواج برای دختر 20 سال هست. پس تو الان جانگ سون یانگ 20 ساله هستی. شناسنامه رو برای چند دقیقه میدم دستت و بعد هم ازت میگیرم. میگه بعد ازدواج کنی بعدش بهت میدمش. به خاطر اینکه اگه شناسنامه رو بهش میداد ممکن بود که میلیون دیگه اصلا باهاش ازدواج نمی‌کرد که با همون شناسنامه میرفت. چند روز مونده بود به تاریخ ازدواج، اما مینیون نمیخواست اینجوری زندگی کنه. یه زن مطیع شوهر که باید فقط بچه بیاره و حرفای مادر خواهرش رو گوش بده حس می‌کرد اینجوری زندگیش چنان تفاوتی با کشور خودش نداره. اصلا نمیتونست اون پسر رو دوست داشته باشه اینجوری. برای همین هم چون از اون طرف هم تحت فشار عموش قرار گرفته بود بیخبر وسایلش رو جمع میکنه و صبح که کسی خونه نبود از خونه میزنه بیرون. سوار تاکسی شد و رفت محله زیتا، محله‌ای که کره‌ای‌های مقیم چین توش مشاغل سطح پایین داشتن. چاره‌ای جز این نداشت و باید یک کاری پیدا میکرد با یک جای خواب. اونجا یک خانم میاد و میگه من آرایشگاه دارم، بیا واسم کار کن. جای خوابم داریم.
مین یونگ رو دنبال خودش سوار ماشین کرد و از یک جای درب و داغون سر در آوردن. زن میبردش به یک آرایشگاه به شدت کثیف، بعد دستشو میگیره و از راه پله های تنگ و تاریک ردش میکنه و میبردش پایین. اونجا در یک اتاقو باز میکنه و میبینه یک دختر نحیف داره یک غول بیابونی لخت رو ماساژ میده. بعدم به مین یونگ میگه بیا یه گوشه کارو بگیر. مین یونگ از بوی عرق توی اتاق بالا میاره. قاعدتا فهمیدید که آرایشگری در کار نبود و برای مین یونگ شغل تنفروشی رو در نظر گرفته بود اون خانم. بنابراین فرداش مین یونگ از اونجا هم فرار میکنه. موفق میشه توی یک رستوران به عنوان پیش خدمت کار پیدا کنه. به همه هم میگفت چینی کره‌ایه و اسمش همون اسم شناسنامه‌ای که تازه براش گرفته بود اون پسر یخمک، اون اسمو میگفت. یه اتاق با یکی از دخترها شریکی اجاره میکنه تا بشه جای خوابش. کم کم چون حساب کتابش خوب بوده میشه مسئول صندوق و طبیعتاً درآمدش هم میره بالا. بعد از یه مدت توی جمع پیش خدمت‌ها سر بحث مثلا اینجوری درد و دلی باز میشه و مین یونگ برای اولین بار اعتراف میکنه که فراریه و اهل کره شمالی. اما چند روز بعد پلیس شنیانگ اومد رستوران و مین یونگ رو با خودش برد. بله، یکی از همون دخترها لوش داده بود. بازجویی توی یک اتاق معمولی با حضور 7-8 تا مأمور یونیفرم پوش شروع شد. اسمت چیه؟ کجا درس خوندی؟ پدرت چی کار است؟ مادرت کیه؟ و آخر هم تیر خلاص رو زدن و ازش خواستن چینی بنویسه و شماره شناسنامه‌ش رو بگه. به لطف پدرش که توی بچگی الفبای چینی رو اجباری بهش یاد داده بود، الان خیلی مسلط میتونست بنویسه. شماره شناسنامه هم همون چند دقیقه که از اون پسر شناسنامه رو گرفته بود، شماره‌اش رو حفظ کرده بود و الان به پلیس گفت. ببینید چقدر باهوش بوده. پلیس رو به همکاراش گفتش که این دختر چینیه، گزارش اشتباه بوده. برو خونت دخترم، عذر می‌خوایم که اذیتت کردیم. مین یونگ حتی نمیدونست کی آمارشو داده. یعنی اصلا نمیدونست که اونجا برگرده مثلا با کی باید فاصله‌شو حفظ کنه، کی لوش داده. بنابراین شبونه رفت وسایلشو جمع کرد و خونه‌شو آورد دقیقاً کنار اداره پلیس. یه اتاق کوچولو با یه همخونه دیگه. 5 سال از اومدنش میگذشت. 5 سال بچه‌ها، 5 سال بیخبری از مادر و برادرش وحشتناکه. اونقدر کار کرده بود و صرفه‌جویی که تونسته بود یه پولی پس انداز کنه. و حالا 2 تا نقشه داشت. بره چانگبای، همون شهر مرزی، و از آقای آهن بخواد یه قاچاقچی بگیره تا بره هیسان و مادر و برادرش رو پیدا کنه. و نقشه دوم، خودش با یک واسطه توی چین صحبت کرده بود تا خانواده‌اش رو پیدا کنن. قرار بود هر کدوم که موفق بشن این دستمزدشون رو بده. یعنی هم به خانم و آقای آهن گفته بود، هم یک واسطه دیگه پیدا کرده بود. چند هفته بعد خانم آهن بهش زنگ زد و یهو گوشی رو داد به مینهو. از خوشحالی نمیتونست نفس بکشه. اولش شک کرده بود و واقعا نمیدونست که این مینهوه یا نه. صداش مردونه شده بود، 5 سال گذشته بود، اما خیلی هم سرد صحبت میکرد. مین یونگ یک تاکسی گرفت و خودش رو به چانگبای رسوند. در خونه آقای آهن که باز شد، مینهو رو توی اتاق دید. قدش بلند شده بود، پوستش سوخته بود. از هیجان پاهاش شروع به لرزیدن کردن و فقط مینهو رو توی بغلش فشار میداد. حال مادرش رو پرسید و هنوز 30 دقیقه از دیدارشون نگذشته بود که قاچاقچیای نقشه دومش پیداش کردن. بهش زنگ زدن و گفتن تا چانگبای دنبالت اومدیم، ما مادر و برادرت رو پیدا کردیم و حالا باید پولمون رو بدی. اما مین یونگ پولو داده بود به قاچاقچی خانم آهن و الان فقط یکم در کیفش برای مادرش و مینهو کنار گذاشته بود. قاچاقچی‌ها اومدن و مین یونگ رو بردن. پولشون رو می‌خواستن. کلا اینا رابط زیاد دارن دیگه، یعنی وقتی یه فراری از این خونه میره توی اون خونه، اینا همش اطلاعات بهشون میرسه. اینجوری مین یونگ رو پیدا کرده بودن. پولشون رو میخواستن، اما بجز این که مین یونگ الان پولی نداشت، اینا هم زده بودن زیر حرفشون و مبلغ رو خیلی زیاد میگفتن. در حالی که مینهو چند کوچه اونورتر منتظرش بود، اون اینجا زندانی شده بود و باید یه جوری پول جور میکرد، چون یه لحظه این از هم جدا شده بودن و این اومده بود این سمت تا مثلا آمار بگیره و همون جا اینو خفتش کرده بودن و مینهو اون طرف بود و حتی نفهمیده بود که خواهرشو گرفتن. هرچی میگفت مبلغو کم کنی تا بتونم ذره ذره بهتون بدم، اصلا حالیشون نبود. میگفتن یا پولمونو میدی یا پرتت میکنیم جلوی مرزبانای کره شمالی.
بعدم سراغ کیفشو گرفتن. میون گفت اجازه بده تلفن بزنم و بگم کیفمو بدم بهتون. یواشکی شماره خودشو گرفت و به مینهو گفت هرچی پول توی کیفمه بردار و فرار کن، برو خونه پیش مامان. و خودش 2 هفته اونجا با اون قاچاقچی‌های الوات زندانی بود. دیگه نمیدونیم که اونجا چقدر اذیتش کردن و چه آزارهایی بهش رسوندن. و در آخر بعد از 2 هفته مجبور شد به عموش در شنیانگ زنگ بزنه. عموش اونقدر آدم خوبی بود و اون لحظه درک کرد این دختر رو که نه سرزنشی کرد نه دعوایی. در جا پولو برای قاچاقچی‌ها واریز کرد. الان مینیونگ تقریبا خیالش راحت شده بود که مادر و برادرش سالمن، دیگه دارن زندگیشون رو میکنن و مینهو بهش گفته بود ما نمیخوایم فرار کنیم، تو هم زندگی خودتو بکن فعلا. مینیونگ برگشت توی همون جایی که زندگی میکرد، خونه‌ای که کنار اداره پلیس بود، به همخونه‌ای جدیدش که اون هم میگفت کره چینی هست بهش گفتش که بیا برای زندگی بهتر و کم دردسرتر بریم شانگهای. و برای رسیدن به شانگهای باید از طریق قطار سفر میکردن و مینیونگ دادا میکرد کسی توی قطار نفهمه این کیه و شمالیه. توی قطار که نشسته بود یه دفعه دید که از ته قطار 2 سرباز دارن دونه دونه شناسنامه ها رو چک میکنن. اصلا خودشو برای همچین چیزی آماده نکرده بود. از شدت اضطراب رنگش پرید و دیگه صدایی رو نمیشنید. دوستش گفت چته؟ مینیونگ دوید سمت دستشویی و 2 ساعت اون تو بود از ترس. اما تونست این خطر رو رد کنه. توی شانگهای خطر شناسایی کمتر بود. خب به خاطر اینکه شهرش دیگه شهر مرزی نسبت مثلا در کنار کره شمالی نبود که خیلی بخوان لحظه آمار بگیرن. اما باز هم هر لحظه توی خطر بودی دیگه. نمیتونستی مثلا یه شغل خوب پیدا کنی، نمیتونستی ازدواج کنی، نمیتونستی دانشگاه بری. کلا انگار باید نامرئی میشدی. با همین دوست جدیدش توی یه رستوران دوباره کار پیدا کردن و همونجا یک اتاق اجاره کردن. و حالا مینیونگ 25 ساله شده بود. این شما و اینم از مینیونگ. من دارم خیلی خلاصه براتون تعریف میکنم و الا این دختر بارها درگیر آدمهای عوضی شده، دنبال ارتباط گرفتن با مادرش و مینهو هی قاچاقچی پیدا کرد، هی راه به جایی نبرد، هی اذیتش کردن، پولاشو دادن، یعنی خیلی بالا پایین داشته زندگیش. اما الان دارید تصویرشو میبینید توی سن 25 سالگی. با کمک یه واسطه و دوستش یه خانم رو توی یکی از شهرهای مرزی که چند ساعت با شانگهای فاصله داشت پیدا کرد. تقریبا بیشتر پول پسندازش رو به اون زن کر و کثیف جنگلی داد تا براش شناسنامه درست کنه. بعد از چند روز شناسنامه و هویت جدیدش با پست رسید دستش و اسم جدیدش پارک سون جا بود. قبل از اینکه ادامه داستان رو براتون بگم، حس میکنم ممکنه یه جایی رو بد توضیح داده باشم و براتون گنگ باشه. مینیونگ برای اینکه از سلامت مادر و برادرش آگاه بشه دست به دامن قاچاقچیا شد. هزینه رو پرداخت کرد فقط و فقط به خاطر اینکه بهش خبر بدن حال مادر و برادرش خوبه یا زندانی شدن یا مردن. یعنی اصلا این هزینه به خاطر این نبود که اونا رو همراه خودش بیاره، چون میدونست که مادرش دوست نداره بیاد. خانواده مادریش اونجا بودن، مادر بزرگش، خاله‌هاش، داییاش، و میدونست که مادرش تا کارت به استخون نرسه و تا واقعا تحت خطر شدید جانی نباشه حاضر نیست کره شمالی رو ترک کنه. و همینجوری بود که یه قاچاقچی که خانم آهن براش پیدا کرده بود مینهو رو همراه خودش به چانگبای آورد تا برای چند دقیقه مینیونگ رو ببینه و اینجوری خواهر برادری یک تبادل اطلاعاتی داشته باشن و مقداری پول بهش بده مینیونگ و این دیدار میسر بشه. برادرش هم بعد از این دیدار مجدد به کره شمالی برگشت. بریم سر داستان. بعد از اینکه شناسنامه جدیدش آماده شد، انگار رنگ دنیا تغییر کرد. حالا یک پرده از روی شهر و ترس‌هاش کنار زده شده بود. میتونست بدون استرس و نگرانی برای آیندهش تصمیم بگیره. یک شغل بالاتر توی یک دفتر تجاری به عنوان مترجم پیدا کرد. حقوقش چند برابر شد و تونست یک آپارتمان بهتر اجاره کنه. دیگه به قدری احساس امنیت می‌کرد که توی رستورانی که متعلق به کره شمالی بود و پیش خدمت‌ها دخترهای اهل کره شمالی بودن میرفت و غذا می‌خورد. وقتی با دخترها گپ می‌زد متوجه می‌شد که اجازه خروج از رستوران رو به هیچ عنوان ندارن و انگار یه جورایی زندانی هستن. فقط اونجان تا بگن ما از کشورمون راضی هستیم و کسی نگران حال ما نباشه. بفرمایید غذا نوش جان کنید.
مین یونگ میگه بعد از چند وقت یک تماس از سمت مادرم دریافت کردم. مادرم میگفت یک مأمور پلیس به صورت غیر منتظره به خونمون رفته و شروع کرده به سوال و جوابهای پیچ در پیچ. مثلا از مادرم خواسته آلبوم خانوادگی رو بیاره و بعد به عکس من اشاره کرده و گفته دختر زیبایی داری. گفته بود چجوری گم شده؟ و مادرم دقیقاً همون داستانی رو که قبلا گزارش داده بود این بار هم تعریف کرد. بعد از چند دقیقه مأمور پلیس پیشنهاد وسوسه کننده‌ای به مادرم میده. میگه اگه دخترتون به خونه برگرده تنها با پرداخت $6,000 میتونه یه زندگی عادی داشته باشه. مین یونگ گفت حتی فکرشو هم نکن مامان و دیگه در این مورد با هم حرفی نزن. اگر شما نمیاین پیش من از من انتظار نداشته باش که این جهان آزاد رو رها کنم و برگردم توی اون زندان. 3 سال هم اینجوری از حضورش توی شانگهای گذشت. با اینکه شغل خوبی داشت، درآمدش بالا رفته بود، شناسنامه چینی داشت و حتی به زبونشون هم میتونست به خوبی صحبت کنه، اما ته دلش احساس بیگانگی میکرد. حقیقتا اون کره‌ای بود و اگر هم قرار بود جای آرامش و زندگی نرمال داشته باشه بین همزبونهای خودش توی کره جنوبی بود، نه اینجا توی چین. اما یه مشکل بزرگ داشت، یه مانع بزرگ، اونم اینه که چجوری خودشو به کره جنوبی برسونه و اعلام پناهندگی کنه. دوستش تصمیم گرفت راه قاچاق زمینی رو انتخاب کنه، اما مین یونگ از این نوع سفر وحشت داشت. روزها و هفته‌ها فکر کرد، چون شناسنامه‌اش تقلبی بود نمیتونست به راحتی به عنوان چینی به مقصد سئول مثلا یک هواپیما بگیره و مسافرت کنه. بنابراین یک نقشه کشید. برای تایلند بلیت و ویزا که راحت میدادن رو گرفت، اما پرواز مستقیم نه. قرار بود اول بره به سئول و از اونجا بره تایلند مثلا. نقشش این بود به فرودگاه که رسید از صف خارج بشه و اعلام پناهندگی کنه. یعنی بلیتش رو یه حالت ترانزیت گرفت که یه توقف توی سئول داشته باشه و بعد مقصد اصلیش تایلند باشه. روز پرواز رسید. تمام وسایلش رو فروخته بود و تنها با یک کیف راهی سئول شد. وقتی مقابل گیت بررسی هویت رسید از شدت اضطراب رنگش مثل گچ دیوار سفید شده بود. دستاش بی‌حس بود و زانوهاش بی اختیار می‌لرزید. اون 5 دقیقه به اندازه 5 ساعت براش طول کشید تا زمانی که توی هواپیما نشست و خلبان اعلام کرد از آسمان چین خارج شدیم. نتونسته بود یه نفس راحت هم بکشه، اما حالا اشکاش بی اختیار میریختن و نمیدونست دقیقاً چه حالی داره. توی این تصویری که براتون گذاشتم مشخص میکنم، ببینید الان اینجاست چین، میخواد بره به تایلند که مشخص کردم، اما سر راه چجوری شده بلیت سئول رو گرفته که مثلا بعد سئول برسه تایلند. مأمور بهش گفته بود برای رسیدن به تایلند چرا داری میری سئول؟ و اینم کلی دروغ در مورد پیوستن به دوست پسرش و یک سری کارهای شخصی ردیف کرد تا بتونه اون مأمور دم گیت رو بپیچونه. حالا قول مرحله آخر بود، فقط باید از صف خارج میشد و خودش رو سریع به بخش پناهندگی میرسوند. یعنی زمانی که رسیده بودن سئول و توی صف بودن تا دوباره سوار هواپیما بشه و بره تایلند، باید همون نقطه فرار میکرد و خودش رو به بخش پناهندگی میرسوند. تمام توانش رو توی پاهاش جمع کرد، از ردیف مسافرها خودش رو کشون بیرون و به سمت اتاقی که مشخص بود با سرعت دوید. وارد اتاق شد و در جا گفت میخوام اعلام پناهندگی سیاسی کنم. مأمور نگاهی به سرتاپاش انداخت و گفت میدونی که دیگه راه برگشت نداری؟ ثبت کنم؟ مأمور اسمش رو ثبت کرد و مدارکش رو خواست و گفت اما تو که شناسنامه چینی داری؟ میلیون گفت این شناسنامه تقلبیه و من واقعا اهل کره شمالی هستم. بعد اونو به یه جایی شبیه زندان منتقل کردن، یه اتاق کوچیک که حدود 30-40 زن زندانی اونجا بودن. حسابی باید توی نوبت میموندی تا وقت مصاحبت برسه. بعد از اون اگر ثابت میشد که واقعا اهل کره شمالی هستی میتونستی یه نفس راحت بکشی و رسما شهروند کره جنوبی بشی. نزدیک به 5 ماه اونجا حبس بود. 5 ماه بچه‌ها توی اون اردوگاه موقت زندگی کرد. نوبتش که رسید، یعنی واقعا حبس بود دیگه، نمیتونست بیاد بیرون.
نوبتش که رسید اونو به مدت 1 هفته توی یه اتاق بدون پنجره حبس کردن و هر روز یک مأمور زن میومد و ازش مصاحبه میکرد. هر سوالی که فکرشو بکنید. باورش نمیشد که یک روز باید هر کاری میکرد تا مخفی کنه که از کجا اومده، اما حالا باید تمام تلاشش رو میکرد تا فقط بتونه ثابت کنه از کره شمالی اومده. اگر براتون سواله که چرا اینقدر سخت میگرفتن، به خاطر قضیه جاسوسی دوستان. اینا نمیتونن هر کسی که میرسه به کشورشون و مدارک جعلی و تقلبی داره رو بگن باشه عزیزم تو اهل کره شمالی هستی ما میپذیریم. نه، باید واقعا ثابت میشد که تو از کره شمالی فرار کردی و منهای اون باز هم باید ثابت میشد که تو یک شهروند عادی بودی که فرار کردی، نه یک جاسوس که از سمت کره شمالی فرستاده شدی و الان داری ادای شهروندا رو در میاری. مصاحبه که به خوبی و خوشی تموم شد بالاخره، رفتار مأمور زن به کلی تغییر کرد. لبخند عمیقی زد و مین یونگ رو در آغوش گرفت و گفت عزیز دلم، به کره جنوبی، کشور دوم خودت، خوش اومدی. برنامه اینجوری بود که هر کس که پناهندگیش تایید میشد به مدت 6 ماه باید توی یک کمپ اقامت میکرد تا به زندگی اجتماعی مدرن، به برابری، قوانین جدید، امکانات کره جنوبی و کلا زندگی عادت کنه و بتونه با کمترین آسیب به جامعه برگرده و رشد کنه، افسرده نشه، اصلا دچار شوک فرهنگی نشه. بعد از 6 ماه برای اینکه بتونن افراد رو در کره جنوبی توی شهرهای مختلف پخش کنن، قرعه کشی می‌کردن. یعنی این امکان وجود نداشت که همه توی سئول زندگی کنن. از بین اون افرادی که اونجا بودن فقط حدود 10 نفر به عنوان شهروند سئول توی پایتخت زندگی می‌کردن. بقیه به همین ترتیب به شهرهای دیگه تقسیم می‌شدن. اما مین یونگ اسمش برای سئول در اومد. کلاً میدونم که همتون به این نتیجه رسیدید که بسیار دختر خوششانسی بوده. یعنی با اینکه خیلی بدبیاری توی زندگی داشته، اما واقعاً خوششانسی هم خیلی دخیل بوده که تونسته تا اینجاش هم برسه. یه حقوقی رو از سمت دولت بهش پرداخت می‌کردن و بعد از اونم باید دنبال کار می‌گشت. اکثر پناهنده ها زندگی خوبی نداشتن، چون نه تحصیلات درست و قابل قبولی داشتن و نه رفتار اجتماعی مناسب رو بلد بودن. بنابراین توی مشاغل سطح پایین کار می‌کردن. اما مین یونگ خب بذاره شرایطش متفاوت بود و خودش هم تصمیم داشت درس بخونه و دانشگاه بره. با یک پسر به نام کیم آشنا شده بود وقتی که توی شانگهای زندگی می‌کرد. اون پسر مدل بود و از یک خانواده اصیل و بسیار ثروتمند و اهل کره جنوبی بود که الان هم به سئول اومده بود و نزدیک کیم بود. رابطه‌شون هر روز صمیمیت‌تر می‌شد، بهتر و بیشتر از قبل با هم دیگه داشتن ارتباط برقرار می‌کردن. اما یه مسئله‌ای وجود داشت: تفاوت سطح مین یونگ با خانواده کیم. امکان نداشت که اونا مین یونگ رو به عنوان عروس خودشون قبول کنن. کیم بهش میگفت اگه تو به دانشگاه بری و یکی از رشته‌های دندون پزشکی یا داروسازی رو برای ادامه تحصیل انتخاب کنی، مطمئنم که پدر و مادرم ازت خوششون میاد و تو رو قبولت میکنن. اما مین میدونست که تقریباً غیر ممکنه. اون حتی دبیرستان رو توی سئول هنوز تموم نکرده بود. مین یونگ توی این قسمت از کتابش بهمون میگه که اولین چیزی که به یاد گرفتنش با تمام وجودم نیاز داشتم واقعا انگلیسی بود. هر هفته یک شنبه ها با مادرم تماس میگرفتم و صحبت میکردیم ساعت‌ها و ساعت‌ها. مادرم میگفت که زندگی در هیسان هر روز داره بدتر میشه، قحطی برگشته و همه گرسنه هستن. دلم براش میسوخت. واقعا وقتش نرسیده بود که اونا هم به کره جنوبی بیان. سعی کردم کم کم این مسئله رو به مادرم بگم، اما مامان خیلی قاطع گفت هرگز این کشور رو ترک نمی‌کنم. از بقیه پناهنده ها شنیده بودم که اگر بویبو بفهمه کسی به کره جنوبی پناهنده شده، خانواده‌اش رو توی کره شمالی مجازات میکنه. بنابراین تصمیم گرفتم اسمم رو تغییر بدم و هیون سو رو انتخاب کردم و تابستون سال 2009 توی دانشگاه‌های مختلف با اسم جدیدم فرم پر کردم. هر بار که با مامان در مورد اومدن به کره جنوبی صحبت میکردم مخالفت میکرد، اما این بار پشت تلفن یه حرف جدید زد و گفت مطمئنی راه برای اومدن من و مینهو به کره جنوبی امنه؟
از شدت خوشحالی به هوا پریدم و گفتم حتی اگه امن نباشه من براتون امنش میکنم. اما مینهو چی؟ اون موافقت کرده؟ مادرش گفت مینهو عاشق یه دختر شده و متاسفانه من زورم بهش نمیرسه، نمیتونم راضیش کنم که اینجا رو ترک کنه. اینجا خوشحاله و دلش میخواد ازدواج کنه. مینیونگ هم میگه به مادرم گفتم به زودی بهت خبر میدم که برای چه روزی خودت رو آماده کنی. خب دوستان، الان رسیدیم به بخش جذاب ماجرا، یعنی از قبل هم جذابتر، جایی که این دختر میخواد مادر خودش رو بیاره پیش خودش. با کمک یک کشیش که به پناهجوها همیشه مشورت میداد و کمکشون میکرد، یک واسطه پیدا میکنه و نقشه این میشه: توی یک روز مشخص به چانگبای میره و این طرف رودخونه صبر میکنه تا برادرش مادرش رو از رود رد کنه و تحویل مینیونگ بده. بعد هم با هم سوار اتوبوس میشن، به سمت مرز حرکت میکنن و از طریق سفارت کره جنوبی توی چین مادرش رو به کشور جدید یعنی کره جنوبی میاره، چون خودش پناهنده شده بود. راه برای مادرش خیلی هموار بود. اما یه لحظه تصور کنید، تمام اون فرارایی که کرده بود از اون مرزی که هیسان با چین داشت، شهر چانگبا، حالا دوباره باید برمیگشت، دوباره باید میرفت اون طرف رود وای میستاد و با چشماش هیسان رو میدید، فقط به خاطر اینکه بتونه مادرش رو همراه خودش بیاره و مراقبش باشه. مینیونگ میگه شب خیلی پر استرسی بود. ما بین درخت‌ها مخفی شده بودم و برای دیدن مادرم بعد از 11 سال لحظه شماری میکردم. به خاطر حضور مرزبانها مینهو با تأخیر مادرش رو از رود رد میکنه. میگه وقتی دیدمش کلی پیر شده بود و خمیده، معلوم بود که روزای سختی و پشت سر گذاشته. وقتی که مادر و مینهو میرسن به این سمت رود، اونا رو به یک هتل توی چانگبای میبره تا یک شب رو بعد از 11 سال هر ستا در کنار هم باشن. آخه مینهو فرداش باید برمیگشت به هیسان قبل از اینکه لو بره نیست. مادر مدارک فوت خودش رو با رشوه ثبت کرده بود. اینجوری دیگه کسی دنبالش نمیگشت و مینهو هم میتونست بی خطر به زندگیش کنار اون دختری که عاشقشه ادامه بده. باورشون نمیشد که باز هم هر ستایی کنار هم دیگه بودن. کنار هم نشستن و از خوشحالی یک بار میخندیدن، یه بار گریه میکردن، همدیگه رو بغل میکردن. مینیونگ با دستاش مدام صورت مادرش، دستای مادرش، موهای برادرش رو لمس میکرد و همین جوری توی گریه میخندید و اشک میریخت. تلفن مینهو زنگ خورد. صدای گریه نامزدش همون لحظه همه رو شوکه کرد و خنده اصلا درجا خشکید روی لباشون. دختر بیوقفه داد میزد آخه کجا رفتی مینهو؟ اون زن که از رودخونه ردش کردی کی بوده؟ زودتر برگرد و اون زن رو هم برگردون و الا توی دردسر میافتی. مینهو گفت تو با کی هستی؟ اون دختر گفت با پدر، مادر و 4 مأمور که تو رو موقعی رفتن دیدن. بله بچه ها، موقعی که مینهو داشته مادرش رو رد میکرده چند تا مأمور دیدن و سریع رفتن سراغ نامزد مینهو تا از اون طریق بهش فشار بیارن و برشون گردونن. وحشت هر 3 تاشون رو گرفته بود و تمام نقشه ها نقشه براب شده بود. قطعا مینهو نمیتونست تنها برگرده و حتی نمیتونست مادرش رو برگردونه. یعنی اصلا در هر 2 حالت سر و کارش با اردوگاه ها و کمپ بود. یعنی یه جوری هم الان جون خودش در خطر بود، هم جون مادرش و هم جون نامزدش و خانوادش. هر 3 نفر ساکت و مغموم به یک گوشه زل زده بودن. دوباره نامزد مینهو زنگ زد. با گریه و داد و فریاد میگفت چطور تونستی ترکم کنی؟ ما عاشق هم بودیم. و مینهو پشت سر هم توضیح میداد که نمیخواستم ترکت کنم. توی کمد رو ببین، تمام لباسهام و پولام اونجاست. اگه میخواستم فرار کنم که وسایلم هم برمی‌داشتم. مینهو فوری تلفن رو قطع کرد. باتری و سیم کارتش رو در آورد، مادر و خواهرش رو در آغوش گرفت و گفت نیاز نیست عذاب وجدان داشته باشید. هیچ کدوم نمیخواستیم اینطور بشه. و بعد رفت توی حمام، دوش رو باز کرد تا صدای گریه هاش قلب مادر و مینیونگ رو تیکه پاره نکنه. زیر دوش اونقدر فریاد زد و گریه کرد تا نفسش تموم شد و به حقیق افتاد.
با یک تن مچاله و صورت درهم از حموم اومد بیرون و روی تخت دراز کشید. حالا باید به جز مادر مینهو رو هم با خودش به سئول میبرد و اصلا برای این برنامه نریخته بود و حتی پول کافی نداشت، چون مقدار پولی که مینیون کنار گذاشته بود و پس انداز کرده بود فقط برای رد کردن یک نفر، یعنی مامانش بود. حالا باید یه سری تغییرات میدادن. برای مادرش شناسنامه چینی زنمو رو گرفته بود و برای مینهو از یکی از دوستای خودش شناسنامه اون دوستش رو قرض کرده بود. قول دادن به محض خروج از کشور اونو با پست براشون بفرستن. یعنی شناسنامه چینی دارن تا الان. با ترس و لرز سوار اتوبوس شدن. به خاطر بلد نبودن زبان چینی قرار شد که بگن مادر و مینهو کرولال هستن. به اولین بازرسی که رسیدن، مینیون یه سری کلی بازی‌ها در آورد تا توجه مامورا رو به خودش جلب کنه و زیاد روی تطبیق شناسنامه مثلا بقیه وقت نذارن و خدا رو شکر این نقشه موفقیت آمیز بود. و دقت کنید که مینیون برای مادرش از قبل لباس تهیه کرده بود که توی هتل مادرش لباسا رو عوض کنه و سر و وضعش معلوم نشه که مثلا از کره شمالی فرار کرده، چون لباسا میدونید که اونجا رنگ بندی‌ها محدوده، مدل‌ها محدوده. اما برای مینهو حتی اونو هم نتونسته بود تهیه کنه و خب این هی اضطراب و استرس رو بیشتر میکرد. 18 ساعت رو توی اتوبوس با وحشت گذروندن و حالا باید سوار قطار میشدن. به هر بدبختی که بود به محل قرارشون با واسطه رسیدن. مینیونگ پولو داد، ولی طرف گفت این فقط برای یه نفره، اما تو الان 2 مسافر داری. مینیون بهش قول داد وقتی برسه سئول پولشو پس میده و برای راضی کردن شناسنامه کره‌ای خودش رو به اون مرد تحویل داد تا اون مرد حرفشو باور کنه و قبول کنه که مادر و برادرش رو رد کنه. وقت راهی شدن رسید. یهو واسطه گفت خانم کوچولو تو کجا؟ فقط اون 2 رو میبرم. تو مثل آدم با هواپیما برو و توی سئول چند هفته دیگه منتظرشون باش. نگرانیاش 100 برابر شد، چون مادر و مینهو اصلا چینی بلد نبودن و اونقدر توی قحطی بودن در ماهای گذشته توی هیسان که اصلا از نظر بدنی توانایی تحمل شرایط سخت برای قاچاقی رسیدن رو نداشتن. اونقدر استرس کشیده بودن و به غذاها عادت نداشتن که مدام بالا می آوردن و مستعسل بودن. مینهو خواهرش رو بغل کرد و گفت باقیشو بسپر به خودمون، ما از پسش برمیایم. برو خیالت راحت و اونجا منتظرمون باش. مینیونگ هم باقی مونده یه پولش رو بلیط خرید و 2 روز بعد راهی فرودگاه شد. هنوز به فرودگاه نرسیده بود که از سمت واسطه یه تماسی دریافت کرد. هی خانم کوچولو، مسافرات لب مرز پلیس گرفت، کاری از آن بر نیومد. الان توی مثلا فلان شهرن، یه اسم عجیب غریب. و تق گوشیو قطع کرد. به همین راحتی شکمش از ترس منقبض شد. به راننده گفت منو ببر به ایستگاه اتوبوس، باید برم به شهر، همون اسمش رو گفت. و بعد از 2 روز به اونجا رسید. شهری مرزی، کثیف و کلاً خر. نه کسی درست جوابشو میداد، نه میتونست پیداشون کنه. بچه ها تموم پولشو داده بود به اون واسطه و اون واسطه با بی‌مسئولیتی و بی‌عرضگی هرچه تمامتر این بلا رو سر مادر و برادرش آورده بود. روزها بین اداره پلیس، کوچه، خیابون رفت و آمد داشت تا بالاخره بهش گفتن که مادر و برادرش رو انداختن زندان. اونجا برای راه انداختن هر کاری، برای پیش بردن هر چیزی باید رشوه میداد و دیگه هیچ پولی براش باقی نمونده بود. با شرمندگی به کیم، همون دوست پسرش که توی سئول بود، زنگ زد و درخواست پول کرد. کیم هم براش پول ریخت و هیچی نپرسید. بعد از اینکه رشوه داد تونست زندانی که فرستادنشون رو پیدا کنه، رفت ملاقات و از قیافه زار مادر و برادرش داشت سکته میکرد. اونقدر ناراحت و داغون بود که حتی گریهش نمیگرفت. بهشون یه مقدار پول داد تا بتونن توی زندان یه ذره کاراشون رو پیش ببرن و غذا بگیرن و گفت که به زودی میارمتون بیرون. چند هفته گذشت تا موفق شد با مامورهای ذره دوست بشه و ارتباط بگیره. اونا بهش گفتن برای نفری $6,000 بده تا آزادشون کنیم. مینیون یه سری سیاست‌ها رو از همون بچگی از مامانش یاد گرفته بود و خب خیلی توی این راه‌ها بهش کمک کرد. اما متاسفانه مینیون اینجا دیگه هیچ پولی نداشت، دیگه نمیتونست از کیم هم درخواست کنه. یک شب توی کافه نشسته بود که با این آقایی که عکسش رو الان گذاشتم
آشنا شد. یک توریست اهل استرالیا. مرد گفت چند روزه توی خطتم دارم به نگاه میکنم. من میبینم که چقدر مستعسلی، میای میری و من دلم میخواد که بهت کمک کنم. مین یونگ هم ماجرا رو کامل براش تعریف کرد. اون مرد، دقت کنید، رفتم ATM و پولو داد به مین یونگ. یعنی اصلا فرشته نجات به این واضحی تا حالا دیده بودی؟ بعد از 2 ماه که این دختر توی اون شهر کر و کثیف سرگردون بود و مادر و برادرش هم توی وضع فجیعی توی زندان بودن، این فرشته نجات پیدا شد و مین یونگ تونست برادر و مادرش رو آزاد کنه و راهی مرز. توی سفارت اونا رو نگه داشتم و مین یونگ هم برگشت به سئول. چند هفته گذشت اما خبری از خانوادش نشد. دیگه داشت سکته میکرد، تحمل هیچی رو نداشت، هیچی. آستانه تحملش به حدی اومده بود پایین که شما اگه بهش میگفتی سلام میزد زیر گریه. توی همون روزای حال خرابیش بود که مینهو باهاش تماس میگیره و میگه مجددا ما رو زندانی کردن، اما گفتم بعد از چند ماه آزادمون میکنن. و بالاخره بعد از 1 سال مادر و مینهو وارد سئول شدن. زندگی جدید خیلی براشون سخت بود. هنوز فشارهای روحی و روانی زندان رو نتونسته بودن هضم کنن. تکنولوژی، دنیای جدید، آدم‌ها، لباس‌ها، شغل‌ها، حتی خوراکی‌ها براشون استرس آور شده بود. مادر مجبور شد به عنوان نیروی خدماتی توی یک هتل شروع به کار کنه. مین یونگ میگه وقتی برای اولین بار مادرش دستگاه خودپرداز رو از نزدیک دید گفت خدای من، این زن گناه داره توی اتاق به این کوچیکی حبس شده. مینهو و مادرش هر دوتاشون چند باری واقعا قاط زدن و گفتن ما میخوایم برگردیم کره شمالی، اما مین یونگ بالاخره موفق شد جلوشون رو بگیره و ذره به ذره حالشون رو بهتر کنه. مین یونگ بعد از پس دادن پول کیم رابطش با کیم رو هم تموم کرد و چند سال بعد با یه پسر آمریکایی آشنا شد. عکسشون رو میبینید، اونا با هم ازدواج کردن. بعدا خودش متوجه برنامه تد تاک میشه و شرکت میکنه و اونجا این چیزایی که من براتون تعریف کردم و برای مردم تعریف میکنه. میگه کره شمالی رو توی شب ببینید نسبت به کشورهای دیگه تاریک مطلقه و بعد از این برنامه هم شروع میکنه کتاب خودش رو مینویسه، کتاب دختری با 7 اسم، و موفق میشه اون توریست اهل استرالیا رو پیدا کنه. دولت استرالیا ازش دعوت میکنه تا به اونجا بره و من واقعا الان که این ویدیو رو دارم براتون میذارم و دارم داستانشو میگم بغض کردم واقعا. یعنی چجوری میشه که این آدم اونقدر به موقع میتونه به داد این دختر برسه و 3 تا زندگی رو نجات بده. این بود از داستان فرار این خانم و نجات مادر و برادرش و وضعیتی که از کره شمالی برای ما شرح داد. خودتون بهتر میدونید که افراد زیادی تونستن موفق شدن از کره شمالی فرار کنن و خیلی هاشون شرایط 100 برابر بدتری از این دختر داشتن. گفتم تنوعی به تولید محتوا بدم و اینجوری این ویدیو رو براتون بسازم چون هم خیلی طولانی بود و دوست داشتم که عکس‌های بیشتری رو مرتبط با این پرونده و ماجرا ببینید. بنابراین به این اکتفا کردم که صوتی خودم توی این پرونده حضور داشته باشم. امیدوارم دوستش داشته باشید، به اطلاعات عمومیتون اضافه شده باشه. اگر ویدیو رو لایک نکردید ممنون میشم لایکش کنید، چنل رو هم سابسکرایب. اگر هم خیلی دوست داشتید خیلی بیشتر خوشحال میشم که چنل من رو به دوستانتون هم معرفی کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.